همه صداها برای فریاد ساخته نشده‌اند، بعضی صداها آمده‌اند تا آرام بمانند، تا بی هیاهو مستقیم به دل برسند. این قصه صدایی است که نجیب ماند و درست به همین دلیل ماندگار شد. بهار غلام حسینی، متولد دوم اردیبهشت 1313 که با نام هنری الهه شناخته می‌شد، خواننده موسیقی سنتی و کلاسیک ایرانی بود. او از کودکی به خوانندگی علاقه داشت، اما خانواده‌اش در آن زمان چندان به آوازخوانی دختر خود علاقه‌ای نداشتند. به همین جهت معمولاً به صورت پنهانی در اتاق برای خودش آواز می‌خواند. او در بهمن ماه 1333 با خیرالله یگانه از متمولین و روشنفکران آن زمان ازدواج کرد. همسرش که از یکی از خاندان‌های بزرگ و اصیل لرمی بود، از هنرش حمایت کرد و در موفقیتش سهم بسیار داشت. پس از چندی از طریق پرویز خطیبی به مجید وفادار معرفی شد که در همسایگی خانه پدری الهه زندگی می‌کرد. سپس از طریق داوود پیرمیا وارد عرصه موسیقی شد. الهه از شاگردان عبدالله دوامی، استاد بزرگ ردیف موسیقی ایران و غلام حسین بنان از خوانندگان نامدار موسیقی سنتی ایران بود و در سن 27 سالگی صدای او مورد توجه داوود پیرمیا، تهیه کننده برنامه گلها در رادیو ایران قرار گرفت که برنامه اصلی موسیقی در رادیو به شمار می‌رفت. با خواست موسیقی سنتی بود. نخستین پخش رسمی صدای الهه با نام هنری پریچهر در برنامه ارکستر جاز رادیو تهران، رادیو بیسیم در کنار منوچهر سخایی بود. وی سپس در سال 1334 هنگام بازی در فیلم آخرین شب با مجید وفادار آشنا و این آشنایی منجر به فعالیت این دو با یکدیگر شد. در سال 1336 نیز با همان نام هنری پریچهر در فیلم مردی که رنج میبرد در کنار انوشیروان روحانی ظاهر شد، ولی پس از آن با نام هنری الهه فعالیت خود را در رادیو ادامه داد. الهه با اجرای ترانه معروف رسوای زمانه که شعر آن را بهادر یگان سروده بود با آهنگسازی همایون خرم در رادیو درخشید و به مدت 15 سال از خوانندگان اصلی برنامه گلها بود. الهه در طول دوران خوانندگی خود با آهنگسازانی چون پرویز یاحقی و همایون خرم، محمد عبدالصمدی، تعداد زیادی از شاعران و ترانه‌سازان مشهور همکاری کرد. با وقوع انقلاب در ایران که پخش برنامه گلها متوقف و خوانندگی زنان ممنوع شد، الهه ابتدا به لندن پیش فرزندانش و سپس به آمریکا مهاجرت کرد. وی در خارج از ایران گاهی به اجرای کنسرت می‌پرداخت و تنها آلبوم ساقی خود را در این زمان منتشر کرد که یکی از قطعات معروف آن ترانه رفته میباشد. هرچند موسیقی سنتی ایران در خارج از ایران چندان مورد توجه نبود. الهه در اردیبهشت 1386 برای همیشه به ایران بازگشت. سرانجام به علت ابتلا به سرطان کبد در روز چهارشنبه 24 مرداد 1386 در بیمارستان کارسیان تهران درگذشت.